توی این قسمت از برنامه فکت پک میخوایم بریم سراغ فیلم جذاب نجات سرباز رایان. سلام چطورین؟ من کیمیام، به منطقه من خوش اومدین. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. فیلم نجات سرباز رایان یا همون Saving Private Ryan یکی از تاثیرگذارترین فیلم‌های جنگی تاریخ سینماست که آقای استیون اسپیلبرگ بزرگ و دوست داشتنی کارگردانی کرده. خلاصه این فیلم رو بخوام بهتون بگم، داستان گروهی از سربازای جنگی که در جنگ جهانی دوم داره اتفاق میفته و حول یک مأموریت خطرناکه. پس از پیاده سازی نیروهای متفقین در نورماندی، گروه کوچکی از سربازان آمریکایی به رهبری کاپیتان جان میلر با بازی تام هنگس مأموریت پیدا میکنن که به پشت خطوط دشمن برن و یک سرباز به نام جیمز رایان رو پیدا کنن و از جنگ بیرون بیارنش. دلیل این مأموریت هم اینه که رایان 3 برادر دیگرش رو در جنگ از دست داده و دولت میخواد که اونو سالم به خونه برگردونه. We're looking for a private James Ryan. ما شاهد چالش‌های مرگبار و خطرناکی هستیم که این سربازا باهاش دست و پنجه نرم میکنن. فیلم تونسته تصویر واقع گرایانه‌ای از جنگ رو به ما نشون بده و مفاهیم فداکاری و وظیفه رو به خوبی به تصویر بکشه. واقعا عجب فیلمی بود. خیلی خوبه. مخصوصا اون 25 دقیقه اول نه، من اتفاقا آخرش. حالا یه فکتی هست توش در مورد همون پارتش، خیلی خفن بود. فکت اول، صحنه‌های واقع گرایانه و واکنش‌های احساسی سربازان. اینو گوش کن، این در مورد همین ساحل است که میگه. اسپیلبرگ صحنه معروف ساحل اوماها رو به طرز واقعی و خشونتباری به تصویر کشیده که گفته شده کهنه سربازان خود جنگ جهانی دوم با دیدن این صحنه دچار احساسات شدید و PTSD شدن. حالا PTSD چیه؟ بهش میگن اختلال استرس پس از سانحه. من دقیق از روش میخونم. نوعی مشکل سلامت روانه که میتونه در اثر حادثه تروماتیک ایجاد بشه. تعداد زیادی از افراد که با حادثه های تروماتیک مواجه میشن احساسات، افکار و خاطرات منفی گذشتهشون رو مجدد تجربه میکنن. فکت دوم، فیلم برداری بدون استوری بورد. گفته شده که آقای اسپیلبرگ در تمام آثارش حتما از استوری بورد استفاده میکنه، اما برای یه سری از صحنه های این فیلم تصمیم گرفت که اصلا استوری بوردی نکشه و در نظر نگیره تا اینجوری بتونه صحنه ها رو مستندتر و واقعی تر فیلم برداری کنه. این در مورد همون فکر کنم صحنه دفاع آخرشونه. گفته شده هم بتونن مستندتر و واقعی تر باشه، هم که غیر قابل پیش بینی تر باشه. نه به نظر من باید همه چی استوریبورد داشته باشه. فکت سوم، بازیگران اصلی تحت آموزش نظامی قرار گرفتن. قبل از شروع فیلم برداری گروه بازیگران در یک دوره آموزشی نظامی فشرده 10 روزه شرکت کردند. این تمرین‌ها بهشون کمک کرد که بعداً خیلی بهتر در نقش سربازان جنگی قرار بگیرن. حالا نکته جالبش اینجاست که توی این گروه بازیگران مت دیمون نبود و علت این تصمیم هم این بود که به طور طبیعی بازیگرا یه حسادت و نفرتی نسبت به مت دیمون داشته باشن. Finding him so he can go home. If that earns me the right to get back to my wife, well then, that's my mission. I mean, where's the sense of risking the lives of the 8 of us to save one guy? حال کردی چجوری فکر همین چیزو کردن؟ یعنی گفتن آقا تو فیلمنامه اینا باید به حسادت کنن، از قبل تولیدم ما اینو لحاظ کنیم. فکت چهارم، واقع گرایی از اسلحه ها تا لباس ها. خیلی جالبه که بدونین توی فیلم از اسلحه ها و لباس های واقعی که توی جنگ جهانی دوم استفاده شده به کار گرفتن. حتی بعضی از اسلحه ها که خراب بود رو هم تعمیر کردن تا اینجوری حس اصالت و واقعی بودن بیشتری رو در صحنه ایجاد کنن. Captain just gave you an order. Yeah, like the one he gave to take this machine gun. Yes, sir. That was one hell of a call coming to take this nest, but the hell, we lost one of our guys going for it. فکت پنجم، صحنه‌های نبرد بدون موسیقی.
اگه به فیلم دقت کنین در صحنه‌های نبرد هیچ موزیک بک‌گراندی استفاده نمیشه. آقای اسپیلبرگ تصمیم گرفته بود که صحنه‌های نبرد رو با صدای واقعی که از انفجارها، تیراندازی‌ها، داد و فریادها وجود داره تشکیل بده و هیچ موزیکی هم ما نمی‌بینیم و هیچ موسیقی هم استفاده نشده. آقای اسپیلبرگ اگه یه روز این ویدیو رو دیدی بدون که خیلی همه چیزشو من دوست دارم. اون آرواره هاشو دوست دارم، جوراسیک پارکش رو دوست دارم، این فیلم جدیدش دفیبلمنش رو دوست داشتم، ردی پلیر وانش رو من میگم، اون کچ می ایف یو کن، ترمینال، ایندیانا جونز رو کامل ندیدم. همسایه افکت بعدی فکت ششم زخمی شدن بازیگران بدلکار. از اونجایی که آقای اسپیلبرگ میخواست همه چیزو خیلی واقعی نشون بده تصمیم گرفت که از جلوه‌های ویژه استفاده نکنه و تمام انفجارها و تیراندازی‌ها واقعی باشه. در همین حین هم خیلی از بازیگران بدلکار زخمی شدن و آسیب دیدن. دمشون گرم برای خدایی، فداکاری خوبی بود. فکت هفتم تام هنگس مدال دریافت کرد. آقای تام هنگس به خاطر بازی بی‌نظیرش توی این فیلم از ارتش ایالات متحده آمریکا مدال دریافت کرده. این جزء موارد نادریه که یه بازیگر به خاطر بازی توی یه فیلم از ارتش مدال بگیره. فکت هشتم بازیگرایی که نقش رو رد کردن. قبل از انتخاب مت دیمون برای نقش سرباز رایان، این نقش به بازیگرایی مثل لئوناردو دیکاپریو و ادوارد نورتون هم پیشنهاد شده بود. اما خب اونا به دلایل این نقش رو رد کردن. مت دیمون هم اون موقع هنوز ستاره نشده بود. اسکار فیلمنامه غیر اقتباسی رو گرفته تا اونجا که میدونم، چون فیلمنامه‌ش هم مشترک با بن افلک نوشتن، دو تایی. یعنی اسکار نگرفته؟ بازیگری فکر نکنم اسکار. خب پس اینجوریه که مت دیمون و بن افلک به خاطر فیلمنامه گود ویل هانتینگ اسکار گرفتن. I hope Mama Ryan's real fucking happy knowing that little Jimmy's life is a little bit more important than two of our guys. اگه این فیلم جذاب رو ندیدین به نظرم حتما همین الان برین تماشا کنین. این فیلم 5 تا جایزه اسکار گرفته به خاطر کارگردانی بی‌نظیر آقای اسپیلبرگ، فیلمبرداری خیلی خفنش، تدوین مثال زدنیش و 2 جایزه هم در بخش صدا. Just know that every man I kill, the farther away from home I feel. Make any sense here. Why? Why do I deserve to go? Why not any of these guys? They all fought just as hard as me. مرسی که تا اینجا این ویدیو هم با من بودین. شما چه فکت دیگه‌ای در مورد نجات سرباز رایان شنیدین برام بنویسین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی خداحافظ. I have my orders too, sir. They don't include me abandoning my post.